سلام دوستان، من سزارم و اینجا چنل شماست دارت ویس. بذار قبل اینکه شروع کنم بگم که چرا دعوتتون میکنم چنل رو سابسکرایب کنید و آموزش‌ها رو دنبال کنید. با اینکه این همه آموزش وجود داره، چون سبک ما یه سبک جدیدیه و تفاوت‌هاش شما به مرور زمان با بقیه سبک‌ها متوجه میشید و من قطعا همه تلاشمو میکنم که شما پیشرفت کنید و بتونید سود کنید تا هم به خودم کمک کرده باشم هم به شما. خب دیگه بریم سراغ بحث. اگه دو قسمت قبلی رو دیدی، الان دیگه باید فهمیده باشی که بازار فقط با عرضه و تقاضا حرکت نمیکنه، بلکه با چیزی خیلی پیچیده تر به اسم نقدینگی نفس میکشه. توی این ویدیو قراره دقیقاً بریم سراغ اینکه کجاها نقدینگی جمع میشه، کدوم نقاط توی چارت هستن که بازار مثل آهنربا به سمتشون کشیده میشه که دقیقاً نقطه ورود مناسب برای وارد شدن به معامله است. اول از همه سقف و کف روزانه، و خواهش میکنم تا آخر ویدیو رو ببین که قطعا نکاتی رو میخوام بگم که خیلی تأثیر داره برات. بازار به کندل روزانه واکنش‌های مختلفی ممکنه نشون بده که من همشون رو الان براتون آنالیز میکنم. کندل روزانه بعد از اینکه بسته میشه نقاطی درون خودش داره که فردای اون روز بعد از رسیدن به اون نقاط ممکنه واکنش نشون بده. این نقاط سقف و کفشن به تبع، اوپن و کلوزش و همینطور به صورت فرکتال توی تایم فریم های پایینتر باید بررسیش کنیم. اول از 4 ساعته شروع میکنیم، چون وقتی بازار نقدینگی تایم فریم 4 ساعته که پی او آی اون تایم باشه رو جمع آوری کنه، دیگه سراغ کف یا سقف روزانه نخواهد رفت و حرکت اصلی خودش رو شروع میکنه. برای همینه که همیشه قرار نیست سقف و کف بزنه و بعد حرکت کنه و این نکته‌ای که گفتم برای تایم فریم پایینتر یعنی 1 ساعته هم صدق میکنه. حالا بیاید روی چارت هم بررسی کنیم. اول سقف و کف روزانه رو مشخص میکنیم که از کجا میخوایم ما مثلا از این کندل شروع کنیم. برای خب این هم کندل بعدیش که علامت زده بشه، ما این بین این کندل رو میخوایم بررسی کنیم که چه اتفاقی افتاده. اوکی، این تایم فریم روزانه. خب بعد از اینکه تایم فریم روزانه رو ما اینجا علامت زدیم، سقف و کفش رو مشخص کردیم، این سقفش این کفش مشخص کردیم، میایم تایم فریم پایین تر بیایم مثلا تایم فریم 5 دقیقه 5 دقیقه بررسیش کنم. اوکی، 5 دقیقه اسم کنم یکم کمه برای بررسی، 15 دقیقه بهتر. خب قیمت اینجا بسته شده، کلوز داده، کلوز کندل دیروز اینجاست، اینجا هم کندل فرداش، یعنی ما به این بین رو میخوایم بررسی کنیم که چه اتفاقی افتاده. اوکی، خب بزنیم بریم جلوتر ببینیم چی میشه. اول سقف رو میزنه یا کف؟ اول سقف رو زده، اول سقف رو زده، سقف کندل روز قبل رو کندل روز، یعنی این روز وسطی که داریم بررسیش میکنیم زده. حالا ببینیم چه اتفاقی میفته. اینجا چه واکنشی نشون میده بعد از اینکه سقف رو زد. اگه دقت کنید اول اینجا با یه شادو سقف رو زد، یک کوچولو ریزش کرد و بعد یه حرکت شارپ به سمت بالا انجام داد. پس شما توی همون واکنش اول وارد معامله نمیشید، اینو باید در نظر بگیرید. این شادو تور زدش همون لحظه وارد معامله نشید، اول تاییدیه بگیرید و بعد وارد معامله شید. یکی از نکاتی که میتونه کمک کنه شما ضرر نکنید توی معاملاتتون و معاملات بیجا انجام ندید، تاییدیه گرفتنه. اوکی، ادامهش بررسی کنیم. خب اینجا همچنان داره واکنش نشون میده. اینجا ما یه واکنش قشنگ داریم میبینیم که به سمت پایین شروع کرده به حرکت کردن، ولی همچنان منتظریم. خب اینجا این قشنگ شد، این کندل این شادو به ما یه آلارمی داره نشون میده که آقا ما میتونیم داشته باشیم چی رو؟ ریزش رو. این شادو به ما آلارمش رو داده. چرا؟ برای خالی کردن این اوردرایی که توی این کندل به این بزرگی قرار گرفته بودن. این اوردرها رو خالی کرده، ما میتونیم اینجا داشته باشیم ریزش رو. پس بازم اینجا دیگه کامل مشخصه که میتونیم ریزش رو، یعنی معامله سل خودمون رو باز کنیم. اوکی، ما معامله سل اینجا مثلا باز میکنیم. بذاریم من یه معامله سل باز بکنم. من به این نقطه یه ورود حد ضرر چیزم روشنه، اینو خاموش کنیم. به این نقطه ورود و حد ضرر بالای این سقف. اوکی، و کف کندل روزانه وارد معامله میشه، ببینیم چه اتفاقی میفته. خب زد،
اینجا این معامله نقطه ورود طلایی که میگم یه همچین چیزی. شما باید اول منتظر واکنش، اینجا نباید وارد معامله شی. اینو صبر میکنی، منتظر میمونی کامل واکنش ببینی، تاییدیه بگیری، قیمت اومد بالا، اینجا بازی کرد، اینجا یه حرکت قشنگی نی ولی هنوز زوده برای اینکه وارد معامله شیم. اینجا این کارو در آورد، این اوردرها رو خالی کرد، این کارو در آورد، اینجا این تاییدیه رو به ما داد ولی باز صبر کردیم، اینجا وارد معامله شدیم. اوکی. از صبر و تاییدیه یکی از نکات مهمی که توی معاملات باید داشته باشید، صبر و تاییدیه. این حالا مهم نیست، میخواستم توضیحش بدم که دادم. خب حالا کف و زد. حالا اینجا چی؟ بازم صبر میکنیم. ببینید کف و زد، توی کف اولیه که زده وارد معامله نمیشیم، باید صبر کنیم واکنش ببینیم. خب صبر کنیم. اینجا واکنش قشنگه، اما آیا میتونیم وارد معامله بای بشیم وقتی کف و زده؟ من میگم نه. به نظرم باید صبر کنیم، اینجاها تاییدیه ببینیم. آیا کندل، بذار سرعتشو کمتر کنم که دونه دونه بررسی کنیم، کندلی که ما داریم میبینیم به ما تاییدیه میده یا نه؟ ما نگاه میکنیم، صبر میکنیم. حس میکنم سرعت زیادی کم شد، نه اینجا همچنان وارد معامله. اوف چه کندلی زد. خب این قطعا اینجا نباید وارد معامله شی، یعنی توی اینجا هیچ تاییدیه‌ای به ما نداده. شما اصلا میخوای بگی اینم ایندیوسمنت بود، اینو بزنه بعد وارد معامله شم. اینو که زد، این کندل شارپ، تو اینجا کجا می‌خواستی وارد معامله شی؟ پس ایندیوسمنت هم خودش باگه. اوکی، اینجا صبر میکنیم. خب اینجا دوباره زیر این کفو زد و باز حرکت به سمت بالا، یعنی واکنش نشون داد. بازم صبر میکنیم. حالا اینجا من دارم میگم صبر میکنیم، داریم کندل کندل میریم جلو و خیلی راحته. اما توی معامله واقعی شما حرکت هر یک کندل این 15 دقیقه است، هی 15 دقیقه بالا پایین میشه، 15 دقیقه بالا پایین میشه، یعنی چند ساعت اینجا زمان برده و مطمئناً خسته میشی. پس تنها کاری که میتونی بکنی اینه که آلارم بذاری برای نقاطی که فکر میکنی ممکنه واکنش بده. شما آلارم میذاری، وقتی که رسید به اون نقطه بالای چارت منتظر میمونی و واکنش ها رو بررسی میکنی. پس نمیشونی پای چارت 24 ساعته پای چشمت پای چارت باشه، اگه هم خودتو خسته کنی هم وقتتو بگیری هم ممکنه معاملات اشتباه این وسط زیاد بزنی. اوکی. خب اینجا حالا باز صبر میکنیم. اینجا باز این کندل قشنگه به نظر من، این کندل باز به نظر من قشنگه. چرا؟ باز اوردرار خالی کرده و به سمت بالا حرکت کرده و کندل بعدیش دوباره به نظرم این تاییدیه رو به ما میده. ما میتونیم اینجا وارد معامله باشیم، اما آخر روز دیگه اینجا به نظرم نباید وارد معامله باش شد. اما برای اینکه به شما نشون بدم وارد میشم. اینجا روی این کنده وارد معامله میشیم، حد ضررم دقیقا زیر این کنده. اینم که میذاریم این تارگت رو میذاریم اینجا. اصلا تارگت هم فعلا ندارم، تارگت هم سقف روز قبلش باید بذارم، سقف روز قبلش. اوکی این تارگت درسته. اینجا وارد معامله باشیم. البته خب آخر روزه، طبیعتا من اصلا اینجا پای چارت نیستم که بخوام اینو بگیرم، اما دارم اینجا نشون میدم که چطوری باید وارد معامله شید با نقاط طلایی، نقاطی که خیلی میتونه. ببینید معامله کردن خیلی راحته. توی یه نقطه‌ای که میدونی واکنش میده شما وارد معامله میشی. این وسطا من نمیام وارد معامله شم، میشه وارد معامله شد، راحت هم میشه وارد معامله شد، اما احتمال اینکه ضرر کنم هم هست، یعنی وین ریت منو میاره پایین. شما نمیخوای با پول خودت بازی کنی که، بس صبر میکنی قشنگی واکنش خوب ببینی، نقطه مناسب ببینی، بعدش وارد معامله شی. خب اینجا حالا ببینیم چه اتفاقی میفته. داره میره بالا، یکم سرعتش رو میگم کم بزنم، سرعت رو برگردونم رو ستا. خب همچنان هم داره بازی میکنه. اینجا بسته شد توی این کندل بعدی. اینجا الان فرداست، اینجا معامله من بسته شد. این منظورم که کندل روزانه بسته شد. این الان وارد کندل فردا شدیم. کلوز کندل قبلی کجا بود؟ کلوز کندل دیروز یعنی این روز کجا بود؟ اینجا بود. درسته. من اینو بردارم بیارم این برتر، ورودمون اینجا بود، شما حواستون باشه. من میارم این برتر که چیز نشه. این کلوزه اینجا بود. آیا ما الان چی گفته بودم؟ گفتم کلوز اوپن های و لو کندل روزانه نقاطی هم که ما میتونیم داشته باشیم
بعد از اینکه زدش واکنش نشون بده. درسته؟ اینجا کلوز کندل روزانه بود. این زیر من نقدینگی میبینم. بیایم تایم فریم 1 ساعت اینها. ببینید من اینجا رو نقدینگی میبینم. اینجا که واکنششو داده، یعنی نقدینگیشو زده واسه کندل روزانه دیروزش میشه لوش. درسته؟ این که واکنششو داده، اینو زده، کاری به این نداریم. اون نقدینگی بعدی که مد نظرمونه کجاست؟ اگه بخواد اینو بزنه میتونه بزنه، نمیگم نمیتونه، قطعیت نداریم توی بازار. اما نقدینگی الان که اولویت ماست، پی او آی ماست، اینجاست. درسته؟ من اینو یه علامت میزنم. پی او آی ما الان اینجاست. خب برگردیم همون تایم فریم 15 می تو 4 ساعته ببینم کجاست. تو 4 ساعته هم دقیقاً لوی این کندله. همون 15 اینو برگردیم. خب من میگم چی؟ ما اینجا وارد معامله شده بودیم. من میگم امروز من این معامله‌مو که اصلا اینجا وارد نمی‌شدم. خب اینو می‌خواستم به شما نشون بدم. من اگه می‌خواستم اینجا وارد معامله شم، کجا وارد معامله می‌شدم؟ صبر می‌کردم زیر اینو بزنه با حد ضرر همون زیر این کف. درسته؟ بعد وارد معامله می‌شدم به حد سود همون سقف دیروز. اوکی، ببینیم چه واکنشی نشون میده. پس چی شد؟ اولویت بندی باید بکنی. فرکتال بررسی می‌کنی. لوی کندل دیروز رو زده، پس ما میایم تایم فریم پایین‌تر ببینیم نقدینگی پی او آی بعدی ما کجاست. نمیتونیم هی کندل به کندل، یعنی کندل‌های روزانه لوهاشو هی بررسی کنیم، هی بگیم مثلا اینو میخواد بزنه زیر اینو میخواد بزنه. نه اصلا اینطوری نیست. ممکنه توی تایم فریم پایین‌تر 4 ساعته، 1 ساعت 15 دقیقه 15 دقیقه نه زیاد، همون 4 ساعته و 1 ساعته نقدینگی یه جا جمع شده باشه، پی او آی ما باشه و اونجا رو بخواد بزنه و بعد حرکت اصلیش رو انجام بده. اوکی. پس ما اینجا منتظر میمونیم که زیر اینی که الان مد نظر ماست رو بزنه. صبر میکنیم. زد و با چه شادویی هم زد. زد و نقطه‌ای هم زد و رفت بالا. خب ببینیم، یعنی اینجا شما وارد معامله میشدی سریع همون لحظه که وارد معامله میشدی تو سود بودی، اصلا سمت ضرر حرکت نمیکرد. اوکی، حالا اینم صبر میکنیم رفت بالا، نزدیک شده به حد سود. اینجا دیگه بررسی واکنش به این نقاط کندل دیروزه. خب اینجاها ممکنه که مثلا من اگه 24 ساعت پای چارت باشم، اینجاها ممکنه وارد معامله شم. اما به چه دلیل؟ کدام این دلیل خیلی مهمه. چیز خاصیه اینجا برای من؟ نه. اصلا من واسه چی باید وارد معامله شم؟ این خودش وقتی نقدینگی من دوست دارم که این سقف رو بزنه، من واسه چی باید اینجا وارد معامله استل شم؟ بررسی کنید، برای خودتون سناریو بچینید. حتما توی معاملات خودتون باید سناریو داشته باشید. سناریو نداشته باشید محکوم به ضررید. هنوز منتظر میمونم، کاری هم ندارم. ساعت 18 زد، تمام. 6 شب زد، عد سودا. اوکی، این بررسی جامع و کامل بود از کندل روزانه و اینکه ما چطوری معامله کنیم. تایم فریم پایین‌تر، تایم فریم بالاتر، بین کندل روزانه رو علامت گذاری کنیم. بالاشو زد، پایینشو ممکنه بزنه، پایینشو بزنه. توی تایم فریم پایین‌تر پی او آی بعدی کجاست، نقدینگی بعدی کجاست، اینا همش باید بررسی بشه. تاییدیه ها هم که دیدید من چجوری انجام دادم، گفتم کدوم کندل برای من تاییدیه بود، کدومش تاییدش کرد، اون تاییدیه‌مو و بعد میشد وارد معامله شد. این بالا هم همینطور، اینجا این کندل بعدش حرکت به سمت پایین و دلیلش هم توضیح دادم. اوکی، حالا برای این ویدیو اسم میکنم کافی باشه چون زیادم شد. تا ویدیو بعدی با دانش دارید کن. آدیاس.